اطلاعات خاصی از این ویدیو در دسترس نیست، ولی همونطور که می‌بینید یه دوربین مداربسته داخل یک خیابونه. بریم ببینیم. همونطور که دیدید انگار یه موجود شبیه یک خانوم از ناکجا آباد ظاهر میشه و همزمان چند تا گربه جلوش ظاهر میشن و انگار ازش میترسن و بعد از چند دقیقه این خانوم وارد اون دیوار میشه. به نظرتون این چی میتونه باشه؟ یک کاربر ردیت این فیلم تکون دهنده رو از دوربین مداربسته محل کار خودش به اشتراک گذاشته. یه جاده خلوت که کاملا متروکه به نظر میرسه، اما همین که تاریکی بر منطقه حکم فرما میشه یه چیز شوم پدیدار میشه. از نزدیک تماشا کنید. بچه ازتون تشکر میکنم که با لایک و کامنتاتون منو همراهی میکنید، اما خیلی هم هستن که اصلا منو نه لایک میکنن نه کامنت میکنن. عیبی نداره. ممنونم از اونایی که با حضورشون بهم دلگرمی میدن. نگاه کنید، انگار یه جسم سیاه که شبیه انسانه میاد از اونجا عبور میکنه. بدنش یه حالت سایه‌ای طوری داره و تقریبا هیچ ویژگی خاصی نداره و قبل از ناپدید شدن توی تاریکی از دید دوربین امنیتی میاد عبور میکنه. اصلا چهرهش قابل مشاهده نیست و انگار بدنش شفافه. به نظر وقتی میرسه اینجا از توی این دیواره عبور میکنه. بعضی میگه شاید این واقعا یه نفر بوده که انسان بوده، ولی چون دوربین بی‌کیفیته اینجوری نشون میده. اما چرا بدنش سیاهه بچه‌ها؟ و چرا بعد از تاریکی هوا بیرون اومده و اصلا تو اون محل چی کار میکرده؟ به نظر یه غریبه بوده که داشته از اونجا میگذشته یا یک شبح بوده که توی اونجا سرگردان بوده. این ویدیو از یک مردیه که با دوچرخه‌اش برای خرید مواد غذایی داشته میرفته. اوایل عصر بوده و در حال عبور یک جاده شلوغ شهری بوده که متوجه میشه ظاهراً جلوتر تصادف شده. طبیعتاً اون از روی کنجکاوی هنگام عبور از اون صحنه نگاهی به اطراف میکنه و شروع میکنه به فیلم برداری. حالا چرا؟ چون معتقده که روح قربانی ممکنه پس از تصادف در محل حادثه باقی مونده باشه. بریم نگاه کنیم. Let's take a closer look. وقتی که مرد فیلمش رو توی خونه بررسی میکنه متوجه چیزی بسیار شوم میشه. انگار یه نفر با لباس سفید و رنگ پریده در وسط جاده ایستاده. حتی نگران کننده تر این که به نظر میرسه اون پیکر سر نداره. اون مرد متقاعد شده که روح کسی رو که توی اون تصادف جان باخته اسیر کرده. با این حال اون مطمئن نبوده که آیا واقعا این همون هست یا نه. حالا بدون شک هر چیزی که هست ترسناکه. نظر شما چیه؟ یه مردی در حال گشت و گذار در جنگل بوده. پس از کشف یک سازه متروکه پنهان توی این منطقه یه لحظه وحشتناک رو سبک میکنه. جنگل ساکت بوده و همچنان اون در طبیعت وحشی قدم میزده که سرانجام به یک دیوار شکسته میرسه که به نظر میرسه بخشی از یک ساختمان قدیمی و متروک است.
همینطور که به اطراف خرابه ها نگاه میکنه یه چیز عجیبی توجهش رو جلب میکنه. یه چهره کج و معوج از دوردست ظاهر میشه و به آرومی از پشت سازه شکسته به سمتش میاد. مرد برای لحظه‌ای خشکش میزنه و سعی میکنه بفهمه که چی داره میبینه، اما همین که به اون موجود نزدیک میشه وحشت میکنه و به سرعت برمیگرده. این ویدیو از دوربین مداربسته یک خونه جن زده هست. بریم ببینیم. این ویدیو لحظاتی رو نشون میده که روح به شدت فعال به نظر میرسه. توی این کلیپ یه دفعه اشیا خود به خود میفته. توی مرحله بعد ظروف آشپزخانه انگار توسط یک نیروی نامری کشیده میشه. حتی با وجود افرادی که در نزدیکی در هستش در خود به خود باز میشه. اشیای بیشتر بدون که کسی اونا رو لمس کنه توی اتاق حرکت میکنه. حتی لباسهای آویزون به شدت کشیده میشه. این روح دقیقاً چه چیزی رو میخواد منتقل کنه؟ خیلی دور از ذهنت که باور کنیم هر چیزی که داخل خونه هست میدونه که در حال ضبط شدنه و میخواد خانواده حضورش رو تایید کنه. در هر صورت همین برای وحشت کردن این خانواده کافیه. حالا تو حاضری توی این خونه جن زده زندگی کنی؟ یه کاربر تیک تاک به نام وید معتقده که یه چیزی توی خونه‌اش داره اونو تعقیب میکنه. یه روز اون تصمیم میگیره یه دستگاه ضبط صدا توی یکی از اتاقاش قرار بده و اون رو برای مدت طولانی روشن بذاره. فیلم هایی که در غیاب اون گرفته میشه واقعا نگران کننده از آب در اومدن. وید به سمت راهرو میره و از قاب تصویر خارج میشه. چند ثانیه‌ای میگذره و بعد یک سایه تیره با کلاه لب سفید انگار ظاهر میشه. به آرومی حرکت میکنه و انگار دنبال چیزی میگرده و دقیقاً همون مسیر رو که وید رفته بوده دنبال میکنه. یه صاحب خونه بعد از بررسی فیلم‌های ضبط شده از بیرون درب منزلش توی ساعت اولیه صبح یه تصویر تکان دهنده رو به اشتراک گذاشته. طبق توضیحاتش این عکس ساعت 3 بامداد گرفته شده و چیزی شبیه به یک شخصیت مرموز تنها چند قدم با ورودی فاصله داره. به نظر میرسه این تصویر شبح یه زنه که مستقیما انگار به در خیره شده، اما اگر به دقت نگاه کنید انگار یکم شفافه و صورتش اصلا صورت عادی نیست. هر چی دقیق‌تر نگاه میکرده کمتر متوجه میشده که این چیه. انگار یه ظاهر وهم آوره که اواخر شب ثبت دوربینش شده. راننده هنگام رانندگی در یک بزرگراه کوهستانی در اواخر شب یه صحنه عجیبی رو ثبت میکنه. حدود نیمه شبه و از اون منطقه دور افتاده داره عبور میکنه. حالا بیاید بریم ببینیم چی ثبت دشکمش شده. Udah membawa ini ngaritin malam-malam.
Mbak, malam-malam Mbak. Ngeri. Tuh makan dulu. Wah, nggak kelihatan. Sudahlah, nggak apa-apa lah. همونطور که وسیله نقلیه به پیچی در جاده کوهستانی نزدیک میشه، دوربین ناگهان یه چیز غیرمعمول رو در نزدیکی کنار جاده پوشیده از چمن ثبت میکنه. به نظر میسه یه موجود کوچیک سفید توی تاریکی چنباتمه زده. در نگاه اول شبیه یک انسان به نظر میرسه، اما شکل اون غیرمعمول به نظر میرسه. این پیکر بیش از حد کوچیکه و توی موقعیتی قرار گرفته که نمیشه اون رو یه فرد عادی دید. راننده از اون منطقه عبور میکنه و بینندگان رو با این سوال مواجه میکنه که توی اون لحظه کوتاه چه چیزی ثبت شد. این ویدیو از دوربین امنیتی یک رستورانه. بعد از گزارش کارمندان مبنی بر وقوع یه سری اتفاقات غیرقابل توضیح در داخل ساختمون، یه حادثه عجیبی رو این دوربین ثبت کرده. کارکنان طی 2 هفته گذشته فعالیت غیرمعمولی رو که رخ داده رو همه رو گفتن. حالا بیاید بریم ببینیم. دیدین چی شد؟ دوربین مداربسته نشون میده که یک بطری بلند ناگهان خود به خود از قفسه میفته. چیزی که توجه همه رو به خودش جلب کرده این بوده که بطری اونقدر بلند بوده که تقریبا به قفسه بالایی برخورد میکنه و برای بسیاری درک این موضوع که چگونه ممکنه خود به خود این بطری بیفته غیر قابل باوره. کارمندان ادعا میکنن که اوایل صبح همون روز کارگر که در حال باز کردن رستوران بوده تنها بوده اونجا. یه کاربر ردیت به نام کانفیوژن یه فیلم دوربین مداربسته داخل خونش رو به اشتراک میذاره. صبح اون روز وقتی که داشته آماده میشده که بره سر کارش، دوربین امنیتیش یه چیز خیلی عجیبی رو ثبت میکنه. به سمت چپ صفحه نمایش توجه کنید. در حالی که همه جا در آشپزخونه شلوغ و پر هرج و مرجه، انگار یک کفشی توی هوا ظاهر میشه و روی زمین میافته. هیچ جای قابل مشاهده‌ای نمیفته، فقط انگار حضور پیدا میکنه. طبق گفته کانفیوژن این فیلم دستکاری نشده، اون فریم به فریم اون رو تماشا کرد و فایل رو برای ویرایش بررسی کرده و حتی نمیتونه بفهمه که کفش از کجا اومده یا چطور دقیقاً توی همون نقطه در حالی که فقط چند قدم دورتر ایستاده بوده ظاهر میشه. توی بخش نظرات خیلی از افراد گفتن که این فیلم واقعیه و خیلی هم مطمئن نیستن. در صورت هنوز کسی نتونسته توضیح قانع کننده‌ای برای این ویدیو بده. اگه نظریه‌ای داری توی کامنت بنویسید. این ویدیو از دوربین امنیتی یک متله پس از گزارش یکی از کارمندان مبنی بر مشاهده چیز غیر معمول در بیرون ساختمون توی اواخر شب یه لحظه عجیبی رو ثبت کرد. این متل در خارج از شهر و در میان فضای باز و حومه شهر واقع شده که باعث میشه این منطقه بعد از تاریکی هوا خیلی ساکت بشه. As one همین که یکی از کارمندا شیفتش تموم میشه و داشته میرفته بیرون، متوجه یه چیزی میشه. وقتی که دوربینا نگاه میکنن میبینن که انگار یه سایه سیاه که انگار یه هیبت کوچیکی داره میاد از اونجا رد میشه. شاید فکر کنید که این یک حیوانه، ولی یک سرعت غیرقابل باوری داره و اینکه بدنش خیلی شفافه. میبینید؟ باکو دایده این ویدیو رو پس از اون که خانواده‌اش مکررن شاهد مشاهده سایه‌هایی در اطراف خونه‌شون بودن آپلود کرد. با وجود تکرار این برخوردها، اونا سعی می‌کردن اون چیزی که می‌دیدن نادیده بگیرن و حاضر نبودن هیچ تا توضیح ماورطبیعه رو بپذیرن. بعد یک روز بعد از ظهر دخترش داشته با گوشیش ور می‌رفته که از یه چیزی که انتظار نداشته فیلم می‌گیره. free flow gì đấy đó
If you look at اگر به این فیلم نگاه کنید، شخصی کاملا بی حرکت در انتهای سالن ایستاده. تقریبا مثل یک شبح میمونه و بعضی فکر میکنن شبیه زنی با لباس مشکی بلند. اون شکل فقط برای یه لحظه قابل مشاهده است و فقط به اندازه که اون متوجهش بشه. وقتی دوربین به عقب برمیگردونه دیگه رفته بوده. وقتی که باکو دیدی این ویدیو رو 12 سال پیش آپلود کرد، توجه زیادی رو به خودش جلب کرد. خیلی از بینندگان گفتن که فکر میکنن این واقعیه. یه یوتیوبری به نام سایمون شومن این روح ترسناک رو که توسط دوربین در نزدیکی خط راهن زیمبابوه گرفته شده آپلود کرده. سایمون ادعا میکنه که این فیلم واقعی دوربین مداربسته هستش و بدون هیچ گونه تغییری هست. این ادعا به طرز ترسناکی واقعی به نظر میرسه، زیرا اون این شکل روح مانند رو از صفحه نمایش اصلی متصل به سیستم دوربین مداربسته ضبط میکنه. چیزی که این کلیپ رو واقعا ترسناک میکنه این واقعیتی که هر چیزی که جلوی چشمان ما داره راه میره شکل بدنی مشخصی نداره. به نظر میرسه یه شکل شفافه که انگار یه سری اورب ازش داره آزاد میشه. میبینید؟ نگاه کنید اینجا کاملا شبیه یک زن شده. خیلی‌ها میگن این میتونه یه جادوگر باشه که توپ‌های آتشین داره و دنبال خودش داره این توپ‌ها رو رها میکنه. خیلی هم که گفتن این نقص دوربینه. این ویدیو از یک کاربر تیک تاکه که میخواسته بره به یک ساختمان متروکه و ترسناک، اونم توی روزا روشن. این مکان در وضعیت خوبی نبوده و به شدت رو به وخامت بوده و یک مکانیه که کاملا ترسناکه. اون از دور میاد بررسی میکنه تا ببینه که واقعا این خونه مثلا میشه داخلش رفت یا نه. حالا بیاید با هم دیگه بریم ببینیم که واقعا چی ثبت دوربین این شخص شده. وقتی بند دوربین رو حرکت میده متوجه یه شخصی میشه اونجا. انگار یه شبح ترسناکه که داره داخل ساختمون حرکت میکنه. توی اون زمان متوجه این موضوع میشه و برای تحقیق وارد خونه میشه. هیچ چیز عجیب و غریبی اونجا پیدا نمیکنه. اون ناامید میشه و به این فکر میکنه که به هیچ نتیجه خوبی نرسیده. نگاه کنید اصلا بدنش کلا خاکستری رنگه. شاید فکر کنید که این درختای معمولی، اما برای سرخپوستای تاریخ غنی داره و از نظر فرهنگی براشون خیلی مهمه. همونطوری که دارید می‌بینید خمیدگی‌های خاصی داره و سالها پیش در سراسر بیابان آمریکای شمالی مورد استفاده قرار می‌گرفته و این درخت‌ها یک ماهیت مقدس داره، اما این روزها خیلی‌ها رو به وحشت انداخته. حالا اونا معتقدن که ممکنه
این آقایی که این ویدیو رو آپلود کرده به خاطر اینکه روی این درخت کنده کاری کرده و بی حرمتی کرده به این درخت، حالا داره توی خونش فعالیت‌های ماورایی اتفاق میفته. حالا وقتی که به سابقه این مرد نگاه کنید متوجه میشید که این مرد سرباز بود. حالا قراره که این مرد توضیح بده که چه اتفاقی واسش افتاده. همونطور که می‌بینید توی سال 2004 این سرباز بوده. بریم از زبان خودش بشنویم. We were looking to set up an Afghan base. My Afghan soldiers were living in tents in Jalalabad. We had these two old Soviet barracks we were looking at remodeling. When we were reviewing the photos, we noticed a whole bunch of orbs and a white shadowy mist. These were not visible to our naked eyes and only showed up after we reviewed our digital photos. Take it as you will, the orbs might just be dust, but it was a bright sunny day and I had no explanation for the ghostly mists that were seen in the camera. The Afghans told me many people died on this ground and they were afraid of going in these buildings. خب داستانشو شنیدید. حالا توی خونه‌شون اتفاقات ماورای زیادی میفته. وقتی دخترش متوجه حرکتی توی اسباب بازیش میشه، اون از این فرصت استفاده میکنه تا کمی تحقیقات ماورطبیعی انجام بده. فقط این عروسک دخترانه نبوده که حرکت میکرده. همونطور که دیدید سرش خیلی آروم داره جلوی دوربین میچرخه. حتی عروسک جاستین بیبر هم توی حمومشون شروع به حرکت میکنه. بریم ببینیم. That my daughters like to play with in the bathtub. They make him swim around. I'm not a fan, but my daughters say he moves by himself. I took one video earlier today and after reviewing it, it actually looked like he was moving. I'm gonna try it again from a different angle to see if I can get a more closer to see what's going on. Again, it's just your normal Justin Bieber plastic Barbie-like sort of like Ken doll, but wearing black underwear. Okay, I'm gonna put him down in the same area where my daughters say he moves around, and we'll see what happens. But I'm gonna try to put, this time again, you see there's no wires, there's no anything, just a regular bathtub. Nothing fishy around here. You know, I'm not sure. I hate this. It doesn't really, sometimes it doesn't really focus on something. I don't know. But you can see regular bathroom, nothing funky. I'm gonna do what I did before. Turn on the water. I don't know why, but it only happens supposedly when the water's running. So who knows if it makes a vortex or something crazy? Who knows? All right, I'm gonna try to do it close so you can see Justin Bieber. Again, there's no wires, no nothing funky. Let's put the water on. I'm gonna try to get a close up. So this is, I don't want it falling in the bathtub in case it knocks over my camera. I'm putting it down. Okay, I'm gonna go out here, close the door, and see what happens.
can't really tell if it's moved. Does kind of look like it moved. I mean, and I'm not turning off the camera or anything. There's nothing here. So we've been having some activity again in the bathroom. Something's been moving things even while we're present. This is a tub where my daughters take a bath, and these are some of their dolls. And not using the Justin Bieber doll. We had some activity even last night. My wife was in the tub. We don't have a tub at her master bath. And my wife felt something kind of stroking her hair. But what I'm going to show you with these dolls, I'm going to set these up over here. This entity seems to like playing with male dolls more than female dolls, because my daughters have Barbies too. So I have One Direction here, and it's, you know, Louis, Zayn, Niall. I don't know these guys. I guess Harry. So I have them all set up over here, and I'm going to show you that, look, there's no strings. Previous Justin Bieber, nobody's in the tub. You see when you pick them up, put them down. Other people said, hey, he's got strings, but look, there's no string. No strings. Oops, let me put these back. No strings, no nothing. All right, these guys are back up. So I'm going to keep it all in the frame. I'm going to keep them in the frame at all times so you can see there's nothing weird going on. Just me here in my daughter's bathroom with these dolls. That is weird, but so we're going to ask some questions and see if anything moves. Is there anybody here with us? Yeah. All right, hold on. Let me get everything settled so I can get them all. Hold on. Let me put this camera down. That was weird. Something just kind of knocked into me when I was asking a question. So let me stabilize this thing. And let me keep everything in the frame. Hold on while I get this. All right, I'll wash my thumbs. Here we go. Almost. Bear with me now. Just getting this here. All right, I think I got it. All right, is there anybody here with us? Are there any entities here with us? If you are, all right, they're here. Dolls moved. Something's going on here. Something's really going on here. Are you dead? Are you dead? I guess you are. All right, so that means yes if you move the dolls. Did you die in this house? Take that as no. Did you die near this house? Doll moved. I'll take that as a yes. Are you 1 year old? Nothing. Are you 2 years old? Nothing. 2 years old? Are you 2 years old? Are you 3 years old? Or now you're saying you're 3 years old. Are you saying you're 4 years old because 2 plus 2? Knock into the dolls again if you're saying you're 4 years old. Well, let's try a different question. Are you Native American? Are you Native American? Take that as a no. Maybe. Were you murdered? Were این you ویدیو murdered? همجا به پایان میرسه.
به نظرتون این آقا واقعا با خودش از اون زمان موجودات ماورایی آورده؟ این ویدیو از یک کاربر تیک تاکه که در 11 فوریه 2026 به نام جودا ویلز این ویدیو را آپلود کرده. اون توضیح میده که تصاویر ضبط شده توسط مادرش در سال 2019 ثبت شده. ظاهرا اون در حال استراحت بوده توی خونه که متوجه یه چیزی میشه و توی تاریکی گوشی موبایلش رو برمی‌داره و این ویدیو رو میگیره. Aunque el video es bastante همونطور که میبینید ویدیو کاملا تاره و تشخیص جزئیاتش سخته. اگر با دقت نگاه کنید ممکنه متوجه یه چیزی بشید. واقعا عجیبه، نگاه کنید این موجود نزدیک سقف پس یعنی قد خیلی بلندی داره. انگار به آرومی و به صورت شبحوار ظاهر میشه. حالا به نظرتون این چیه؟ خب بچه این ویدیو به پایان رسید. امیدوارم که از این ویدیو لذت برده باشید. حتما این ویدیو رو لایک کنید و دوستاتون به اشتراک بذارید و اگر کانال رو سابسکرایب نکردید دکمه سابسکرایب رو بزنید. گزینه هایپ رو هم برای حمایت از من حتما بزنید. خیلی دوستتون دارم. خدا نگهدار.